الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان پروردگار فرزندانم اون دراز رزق فراز بینید که شپیر شوید تمام خوشبختی های زندگی نصیبتان شود سیر بچه سیر چقه شوید آینده در همه وقت خداوند کریم نصیب کند که توی فرزندانتان گذرانده گهواره جنبانه شد گذرانده ایستاده صاحب نبیره شویم پروردگار نصیب رزق زندگی کند.
Assalomu alaykum mardumi sarbаланди дашти Qozi. Саломату сарбаланд бошед. Якояки шумо меҳмонҳои гиромиқадри мо нури дидаву тоҷисар қадамҳои якояки шуморо бовар кунед, тасаввур кунед ки рӯбарӯи ҳам кӯдаку ҳам калону ҳам пиру мусафед истода мо хуш омадед мегӯем. Як ҷаҳон ташаккур. Бе будани шумо ин базми мо на маъно дорад, на чизи дигар. Баъдан Фарзонахон ғолиби озмунҳои мухталифи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, дар вилояти Суғд озмунҳо иштирок мекунад. Маҷидова Фарзонахон решапайванди ҳамин хонадон ҷиянчаи худам аст. Марҳамат карда ман ин базми мо барои шумо вогузор шудагӣ аст. ҳатман мо аз шумо умед дорем ки ҳамин тӯи моя ороста тие. Сароғози суханро ба Маҷидова Фарзона медиҳам дар назди шумо имтиҳон супоридан гиранд. Бикардам такя бар зоти камолаш гуфта бисмиллоҳ. Бикардам такя бар зоти камолаш гуфта бисмиллоҳ. Мунаввар гашт дунё аз қудуми нури бисмиллоҳ. Ба номи он худованди кариму поку дунёсоз пеш аз оғози орзуҳо бигӯем боз бисмиллоҳ. чу бисмиллоҳи раҳмону раҳим оғози ҳар кор аст. чу бисмиллоҳи раҳмону раҳим оғози ҳар кор аст. зи аввал то ба охир баҳри иҷрояш худоёр аст. ба номи он худованде ки ҷон офарид, барои сухан гуфтан забон офарид. салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо, падарон, модарон, хоҳарону бародарон, хешу таборон, ҳофизону навозандагон ва наворбардорон. қудуми якояки шуморо ба даргоҳи бобои Суярқул бибии Тоҷи Нисо, амаки Аброрқул Янгаи Холида, хайрамақдам нури дида Тоҷи сар мегӯям. то даме дил накашад пой наравад, Юсуфе назди Зулайхо наравад. ҳар ки беҳуда ба ҳар ҷо наравад, меҳмон бе иззати мизбон наравад. мо ҳама бо амри худо омадаем, пас дуо кун ки парешон наравад. дил кашидааст ки мо омадаем, баҳри табрики шумо омадаем. аз даргоҳи яздони пок, аз номи ҳамаи меҳмонон, падарону модарон, баҳри арӯсу домод, тансиҳатӣ, хонаи обод, розгӯри пур аз шодиву нишод таманно мекунам. бигзор ки ҳамеша дар паҳлӯи ҳам хушбахт бошанд. хоҳони он ҳастем
که کبوتری بختشان در آسمانی بلند زندگی دائما در پرواز باشد. کشتی عمرشان دائما در بحر بیکرانی زندگی همیشه در شنا باشد. درخت آرزوهای این دو نوجوان همیشه میوه شیرین به بر آورد. داماد عزیز باز مبارک باشد. در تخت نشستنت مبارک باشد. در اوج فلک فرشته ها میگردند. در پهلوی تو عروس مبارک باشد. میخواهم تحت قرصک های شما عروس و داماد به تخت بختشان نشینند. امروز برای باز هم خوشحال نمودنی ما و شما برای شادی شریکی شه و عروس به این بزم زیبا حافظان خوش صدا و محفل آرا ولی جان دولتف، شادورز میرزایف و شهریار آرزو آمدند. نگفته نمونم که در آخر بزم ما همین یک چند دقیقه پیش من معروفی زرافشانی تشریف آوردند. من حاضر اینا رو خدا خواهد یک به یک نام میگیرم. اول در خاطرم نرود نگفته نمونم چه خیلی گفتم. هر یک خشت این درگاه بوی دستان بیبی و بابای ما میکند. سبحانقلوب سویرخول 9 ینوری سال 1932 به دنیا آمده. 9 آگوست 2018 دنیای فانی را پدرود گفتند. عزیز قلوب تاجی نیسا 28 اکتبر 1940 به دنیا آمده. 27 دکبر 2022 انا همین دنیای بی‌وفا را ترک گفتند. ما میخوایم به عروس و داماد در سراولی همین بزم عکسی خاطروی از بیبی و بابا جان عزیزم سپاریده باشیم که در زیرنویسش سال تولد و وفاتشان نوشتگی است. من فکر میکنم یک تحفه ارزنده است. این بزم رو اینا بابا جان یک ضبط اینا یعنی خالیده اگه باشد خیلی نباشد همین که ابرار بید مرحمت که داماد سپاره زنه انا پدر مادر عزیزتان زنه پدر خوب است و مادر نازنین است برادر میوه روی زمین است. عزیزان وای عزیزان قدری هم دیگر بدونه که عمر آدمی زیر زمین است. گپ رو به درازا نمیکشیم اما که ابرار خود بیاید یعنی ما وقتی که ما بزم را سر کرده بودیم همین توی رو مصلحت کردیم اما که ابرار خود به حد زیغ بودن که توی ما کدام حافظ خدمت میکند، توی ما چگونه میگذرد، توی ما نمیدونم این گونه و این گونه هاست. به همین خاطر من از یک و یک انمین حافظان و هنرمندانی که ما را قدر کرده و یارو برادر خوانده و در درون اینقدر جمعیت وادی زرافشان برادر خود دانسته اینجا قدم رنجه نمودند میخواهم که یک به یک مینداری کنم. شما زیغ نشده استید. بعضی ما حالا در پیش از ما همه گپای عبارا گفته میشیم با فقط بزم خدا خواهد زیغ نمیشید. نوری محفلی ما اکای ولی جان دولتوف از این اما که ابرار خود زیغ بودن که همه آدم چگونه بیاره. من اینکه سیر ندادم راستی گفت تا به امروز من همین تحفه خاطروی ما و اکای ولی جان اینکه قدر میکنم با خدا به شکر ما همه همین کار برای خرسندی شما کردیم. اما که ابرار قول همه شما شاهد هستید با عذاب و جزاب سخت‌ترین با آبیله های دستی فرزندای کلان کردن. شاید که ما در همه توی‌ها این گونه خدمت نکنیم، اینقدر خدمتگاران نبیایم برای بزم، اما ما همگی را مجبور کردیم که در توی امکی ابرارقو اشتراک کرده باشند. زیرا که کمبغل هم حق دارد خرسندی کند، کمبغل هم حق دارد آرزوی و هوس بیند، کمبغل هم حق دارد که انا همین گونه آبی دیده های اشک شادی را ریزان ریزان خرسندی کند. برای امکی ابرارقو یک کفگاگی بزنیم برادر عزیز، دستتان درد را نبیند. اکای ولی جان خوش آمدید. بابا جان عزیز سخنی ما نمشکنید. بهترین و بهترین نوازنده ای وادی زرافشان خوش آمدید به درگاه ما. اکای معروفی زرافشانی خوش آمدید. اکای جان عزیز، اکای غالب شاه خوش آمدید. شهریار آرزو خوش آمدید برادر عزیز. شهریار اکرم خوش آمدید برادر عزیز. شادورز میرزایف خوش آمدید برادر عزیز. من اینجا در او در نگذری ما اکای امریدین خوش آمدید. کرنای نوازانی یکی از نوکاران هم باشند، بهترین کرنای نوازان
با تمام طبقه انسان زبان می‌یابند. با سرداری شیرین شاه خوش آمدید. اکای حکمت اینجا بده بار مشما علایده مخلص داره. همه آدم یگان کس میشناسد یا نه؟ یگان کس میشناسد یا نه؟ سلامت و سربلند باشید. یک سلام گفتمونه. سلامت. زنده باشید. اینا اکا مخلصای شما، ما مخصوص شما دعوت کردیم اینجا. با تمام کرنای نوازان شاگردای شیرین شاه، با تمام راننده ها اینجا صاحبان اسبی اخیلس و ضرب زرافشان امروز در خدمت بودند. صاحبای اسبی سردک در خدمت ما بودند. شهرام جان عزیز سخن ما رد نکردند. فرزندای اکای منصور، ما البته از همه اینها نام گرفتن ما ضرور بود و ضرور بود. باور کنید الهام جان در خدمت، من جهانگیر نواربرداری وادی زرافشان، سهراب جان از مایقیان از دهه ساری سربلند نواربرداری گروه ما، احسان اگامو از دهه واتا نواربردار، پرویز پروفسیونال من در شهر دوشنبه فعالیت برده ایستادن شاگرد خودمان نواربردار، سرافراز از نواربردار، مقصد الله از نواربردار. اینجا من یک تا اکای رضالدین در خدمت ما تیار گفتم آمدن من دیویژا گوردن. تمام مردم سری ما خاک قدم های شما. یک جوان تشکر، خوش آمدید. برای زیب و آرا دادن این صحنه، برای اینقدر آرایشی من همین صحنه از سحر باز جان میکنند. جواهر جان برادر ما از دهه ارمیتان دستشان درد نبیند. برای تمام همین چیزهایی که در صحنه حالا میبینید ما رو تا به آخر صحنه ترک نکنید. چیزهایی داریم که افرملینی داریم، زیب و آرای گرد عروس و داماد. خدا خواهد ما یک برنامه میکنیم که این توی مردمی دشت قاضی است. گفتیم دیگر گپ نمیزنیم، حاضر همه گپ گفته میشویم، باز ما در پیش است. سری ما خاک قدم های شما. یک جهان تشکر رود. و اگر یگان کس ما ناگفته نماند که من خودی ما در خدمت هستیم. سویرپورزاده امید مردانی نواربردار در وادی زرافشان، هر خدمت رسانی که در تمام همین برادرای حافظ و اکای اسرار خوش آمدید. اکا جان یک جهان تشکر. با تمام همین گونه نواربردار و کرنزن و موزیکانت و حافظ و همش اگر خدمت میافتد برای ما مراجعت کنید. خدا خواهد ما همه وقت در خدمت شما هستیم. یک جهان تشکر، خوش آمدید اکای عزیز. یک علاج کرده که خداتون مهمانداری میکنید. هزار رحمت. من میخواستم سراول با آواز مرغوله‌داری ولی جان دولتو یک از اینجا حافظی نآمدند، اینجا مهمانی نوری چشم ما هستند، اما سخن ما که حقی رد کردن ندارند. دو تا شعری کلاسیک میخونن. خدا خواهد دوامی بزم آباد کردن رفتن میگیریم. رفته برادران یک کفکامی برای همین آدمایی که در خدمت هستند. رحمت میجان اولا سلام درود بالی نشست. بار دیگر اسنام خودم اسنام علی صنعت که در اینجا بسیار هستند. شما باید توی برادری عزیز شما بدید بگم. ما گفتن امانت ما با خواهش برادری عزیزی من میجان با این بسمی خودسندی شما شادی شریک هستیم. بار دیگر میجان مبارک باشد. تو قربان شما. ناچکه که خارقی عزیز گفت داماد که تو را بخت مبارک باشد، بر تخت نشستنات مبارک باشد. برای فرد فرشته ها میخوانند امرای پیاسی مبارک باشد. برای شما تمام خوشی‌های زندگی را خواهانیم. خداوند چی نیتی آرزویی که در دل دارد مقدار ارزانی دارد. توی تو مبارک باشد، دستان مبارک باشد. من میخوام در جای خود راحت شینم. مربط خدای برای شما، قربان شما. برای خوشبختی هر شما یک تک خرسکی بالا میکنم. بارک شما. دوستم تیری خجالت زیب و فرا میکشم. دوستم تیری خجالت زیب و فرا میکشد. قدرتی پروازی بالا او زفرا میکشد.
هرگجا پا میگذاری پای خدای سنگ چشمی بدخواهی حسودان ره گذارا میکشد داغی فرزند از دلی داغی فرزند از دلی مادر نمی آید برون مرگی فرزند عاقبت قلبی پدر را میکشد از خیانت دور باش بر هم سفر تیغ مزن تیغی بره بی خیانت هم سفر را میکشد داغی فرزند از دلی مادر نمی آید برون مرگی فرزند عاقبت قلبی پدر را میکشد مرگی فرزند عاقبت قلبی پدر را میکشد وجدان هم صاحب هنر باشد پدر شادی های قلب هم نوری بسر باشد پدر نوری دیدارش همیشه خانه را روشن کند همچو شمسی پرجلایی شعله ور باشد پدر مردی با وجدان هم صاحب هنر باشد پدر شود محزون زی احوالی دلی فرزند خود در غمی فرزند خود شب و سحر باشد پدر دولت و بخت و نشاطی جمله فرزندان خود قیمت صدها هزاران سیم و زر باشد پدر دولت و بخت و نشاطی جمله فرزندان خود قیمت صدها هزاران سیم و زر باشد پدر صد بهاری خرمی بادامی ساری جانتان جمله گفتاری شما شهد و شکر باشد پدر با دعاهای شما
زندگی محکم پوری زنده و پاینده در هر یک سفر باشد پدر با دعاهای شما در زندگی محکم پوری زنده و پاینده در هر یک سفر باشد پدر مردی با وجدان هم صاحب هنر باشد پدر شادی های قلب هم نوری بسر باشد پدر مردی با وجدان هم صاحب هنر باشد پدر مبارک شود یک دست دادیم مادر باره مادر قربان شما بار دیگه هم مبارک باشه بعضی روی کل مداران میکنن بعضی روی کل مداران میکنن بیگانه نمخش مراسان میکنن یک زمره حاکمانی بر یک حلقه اولیا بحری سلام لا اقل لبان میکنند یک زمره حاکمانی بر یک حلقه اولیا بحری سلام لا اقل لبان میکنند یگیده شاعران زور یک ایده حافظان زور یک زور آقلا گویا به مرگ و به اجل پروانه میکنند در روزی تعزیه چون شرطی مردی مسلمه باری دعا دست خود بالا نمی کنند مادر بیا کتاب گیر اشعار گریشون حرفی صدور زندگی سرشار گریشون مادر بیا کتاب گیر اشعار گریشون شاد باش کی نمازی تو قبر حشن ایدی دار باش کی نماز تو قبر از برادر بخبر بار نفسی دادرم دل کراد بار باش کی نماز تو قبر از برادر به خبر بار نفسی دادرم دل کران بار باش کی نماز تو قبر
فرزندی پدر خواهرت بیمار باش کی نمازی تو قبول حقیقت را میخوری ترسه نداری از خدا نفسی تو فشار باش کی نماز تو قبول حقیقت را میخوری ترسه نداری از خدا نفسی تو فشار باش کی نماز تو قبول چی میگویی دل افکارا با تو پس بگوی به عمل گفتار باش کی نماز تو قبول هرچی میگویی دل افکارا عمل کن پس بگوی به عمل گفتار باش کی نماز تو قبول چشمی مادر شاد باش کی نمازی تو قبول تشنه دیدار باش کی نماز تو قبول از برادر بخبر داره نپرسی مادرم بیکرام دار باش کی نماز تو قبول چشمی مادر شاربار شده کی نماز زین تو قبول برای این مادر یک تا خرش دیگه قربان مبارک باشه سر بقدم باشه مبارک شو یک جهان تشکر